احتمالاً آدمایی رو که وقتی میخندن بین دندوناشون فاصله دارن رو شما هم دیدید. سلبریتی های مثل مادونا، ویلم دفو، التون جان و حتی مهدی طارمی. به این فاصله میگن دیاستم. اما همه افراد مثل کسایی که نام بردم دوست ندارن این دیاستم رو تو دهانشون داشته باشن. تو این ویدیو میخوایم ببینیم که اینکه دیاستم داشته باشی یا نه اصلا مشکله یا نه، چرا دیاستم به وجود میاد و اگه بخوای اون فضا رو پر کنی چه راهکارهایی پیش روته. با من همراه باش. سلام و درود، من دکتر زهیرم. خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل دنتراپی، چنلی که من توش راجع به دندونپزشکی صحبت میکنم. در ابتدا میخوایم ببینیم که اصلا این دیاستم یا این گپ یا این فاصله چرا به وجود میاد. به طور تیپیک این فاصله بین دو تا دندون یک بالا یا دندونای وسطی بالا دیده میشه. وقتی فرد میخنده شما این فاصله رو به وضوح میبینید. یه دلیل مهمش اینه که وقتی شما دست بزنید به پشت لبتون، فضای بین این دو تا دندون یه بافت نواری احساس میکنید که اسمش هست فرنوم لیبیال. این فرنوم لیبیال توی بعضی از آدما خیلی قویه و مثل یک کش میاد بین این دو تا دندون و این دو تا دندون رو از هم جدا میکنه. یعنی در واقع وقتی که بین این دو تا دندون قرار میگیره انقدر محکمه که باعث میشه این لثه و دندونا از هم فاصله بگیرن و باعث ایجاد این گپ یا فاصله میشه که ما بهش میگیم دیاستم. خب این دلیل اصلیش، اما دلایل دیگه هم داره. مثلا اگه توی یه خانواده یک یا هر دو والد دیاستم داشته باشن، احتمال میره که یکی یا دو تا یا همه بچه‌هاشون دیاستم رو داشته باشن. در واقع میتونه یه داستان ژنتیکی باشه. اما دلایل دیگه هم داره. مثلا شما اگه یه دندون نهفته داشته باشید یا یه دندونی که به مرور زمان پوسیده شده و از بین رفته داشته باشید یا دندونی رو کشیده باشید، اینها هم ظاهرا خودشون رو مثل دیاستم نشون میدن. در واقع یه فضای خالی بین دندوناتون ایجاد میشه. اما اون چیزی که تیپیک منظور ما هستش اون فضای کمیه که میدونیم ناشی از نهفتگی یا کشیدن دندون نیست. حالا همه این داستانی که گفتیم راجع به دندونای دائمیه و برای بزرگسالان. داستان توی دندون شیری کاملا برعکسه. یعنی توی دندون شیری اتفاقا ما باید فاصله ببینیم بین دندونا. دلیلش چیه؟ دلیلش اینه که دندون شیری از دندونای دائمی کوچیک‌ترن و قراره جای اینا دندونای دائمی در بیان. پس باید یه فاصله بین این دندونا وجود داشته باشه که دندونای دائمی که قراره بعداً در بیان بدون اختلال و نامنظمی کنار هم قرار بگیرن. پس شما اگه توی بچه‌تون اتفاقا این گپ ها رو ندیدید باید نگران باشید. برعکس بعضی از بزرگسالان با این گپ مشکل دارن، فکر میکنن که اعتماد به نفسشون رو میاره پایین یا لبخندشون رو نازیبا میکنه. پس این تفاوت بین دندون شیری و دائمی رو باید مد نظر داشته باشیم. حالا یه مورد جالبی که توی علم ارتودنسی اشاره میشه بهش، یه مرحله از رویش دندونا هست به اسم Ugly Duckling Stage یا مرحله جوجه اردک زشت. این دوره توی سنین 7 تا 12 سالگی اتفاق میفته، موقعی که دندون 3 یا نیش دائمی بالا قرار رویش پیدا بکنه. خب دندونای نیش دندونای محکمی هستن، دندونای یوغوری هستن. وقتی که میخوان رویش پیدا بکنن دندونای 1 و 2 رو یه مقدار میزنن کنار و اونجا باعث ایجاد یک فضای خالی میشه که بهش میگن مرحله جوجه اردک زشت. بعدم میان میگن که چرا بچه‌ها تروما دارن. خب به خاطر همین اسمایی که شما انتخاب میکنید دیگه. خب تا اینجا ویدیو چطور بود؟ اگه دوستش داشتی لطفاً لایک و سابسکرایب کن. اگه نظری داری حتما توی کامنت ها بهم بگو و برای دوستات ویدیو رو شیر کن. سوال مهم بعدی اینه که نیاز این فضا پر بشه به لحاظ عملکرد دندونا حتما باید این فضا پر بشه یا نه؟ به طور کلی و ساده اگه بخوام به این سوال جواب بدم، برای عملکرد دندونای شما هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه این فاصله ها معمولا، و تنها شکایتی که بزرگسالان از این فضا دارن معمولا به خاطر داستانهای زیباییشه. حالا اگه شما فکر کردید که اون دیاستم رو دوست ندارید و میخواید ببندینش، چند تا راه جلوتونه.
اگه اون گپ یا فاصله خیلی کوچیک باشه معمولا با یه کامپوزیت حل میشه. بعضی میگن نه از کامپوزیت خوشمون نمیاد یا یه درمان بهتر میخوایم، میتونن چند تا دندون جلویشون رو لامینیت بکنن. من قبلا توی یه ویدیو راجع به لامینیت و کامپوزیت و تفاوت‌ها و این داستاناشون توضیح دادم که این بالا میذارم میتونید ببینید. اما اگه این فاصله بیشتر از این حرفا باشه احتمالاً باید به سمت درمان‌های ارتودنسی پیش بره. به خاطر اینکه نمیشه اگه خیلی فاصله زیاد باشه ما بیایم دندون رو زیادی بزرگ بکنیم، دیگه اون موقع از اون ور بوم میافتیم و شما وقتی که میخندید دوستاتت میگن که چیکار کردی؟ چرا دندونت انقدر بزرگه؟ پس اگه فاصله از یه حدی بیشتر باشه به این سمت درمان میره که این دندونا با حرکات ارتودنسی به هم نزدیک بشن و این گپ کوچیک‌تر بشه. و به عنوان مطلب آخر سوالی که والدین میپرسن اینه که ما فکر میکنیم که بچه‌مون دندوناش فاصله زیادی از هم دارن و از اونجایی که خودم یا همسرم یا جفتمونم دیاستم داریم احساس میکنیم ممکنه بچه‌مون هم دیاستم داشته باشه. آیا راه پیشگیری برای این وضعیت هست یا نه؟ بله، ممکنه که شما پیش متخصص اطفال تشریف ببرید، ایشون برای شما یه طرح درمان ارتودنسی پیشگیرانه بده. یعنی چی؟ یعنی باعث بشه با یه سری حرکات ارتودنسی که این فاصله کمتر بشه که در آینده اون دیاستمه برطرف بشه یا حداقل اون گپ در آینده مقدار قابل توجهی مقدارش کمتر بشه. امیدوارم از ویدیو لذت برده باشید. اگه سوالی یا نظری دارید حتما توی کامنت ها بهم بگید. اگه از ویدیو خوشتون اومد لایک و سابسکرایب کنید. 2 تا ویدیو هم میذارم که میتونید ببینید. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.